مریم از یک نسبت عیسی عزیز. مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز. نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین، آن که جان در پیکری گیتی دمید، روزگاری تازه آیین آفرید. بانوی آن تاجدار هل اتی، مرتضی مشکل گشا شیر خدا. پادشاه و کلبه ایوان او، یک حصان و یک زر سامان او. مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق، آن یکی شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیرالامم. تا نشیند آتش پیکار و کین، پشت پا زد بر سر تاج و نگین. وان دگر مولای ابرار جهان، قوت بازوی احرار جهان. در نوای زندگی سوز از حسین، اهل حق حریت آموز از حسین. سیرت فرزندها از امهات، جوهر صدق و صفا از امهات. مزرعه تسلیم را حاصل بتول، مادران را اسوه کامل بتول. بهر محتاجی دلش آن گونه سوخت، با یهودی چادر خود را فروخت. نوری و هم آتشی پرمان برش، گم رضایش در رضای شوهرش. آن ادب پرورده‌ای صبر و رضا، آسیا گردان و لب قرآن سرا. گریه های او ز بالین بی نیاز، گوهر افشاندی به دامان نماز. اشک او برچید جبریل از زمین، همچو شبنم ریخت بر عرش برین. رشته آیین حق زنجیر پاست، پاس فرمان جناب مصطفاست. ورنگرد تربتش گردید می، سجده ها بر خاک او پاشید می. نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین. بانوی آن تاجدار هل اتی، مرتضی مشکل گشا شیر خدا. مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق. مزرعه تسلیم را حاصل بتول، مادران را اسوه کامل بتول.
مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا.